سرخط خبرها و مهمترین ها. دستور رهبر طالبان به امامان مساجد در بادغیس در منبرها از پیروزی ما صحبت کنید. شورای مقاومت سیاست ایران درباره اخراج مهاجران با ملاک‌های بین‌المللی برابر نیست. موسوی مقام‌های ایرانی مهاجرستیز نیستند، مهاجران قوانین را رعایت کند. و همچنان در پایان و خبر تکان دهنده کمین اکنون در دست ما قرار گرفت. مشروع خبرها. منابع محلی در بادغیس میگویند که طالبان در نشست به امامان مساجد این ولایت دستور دادند که در منبرها تسلط این گروه را پر اهمیت جلوه دهند. منابع روز جمعه 19 اسد میگویند که ریاست حج اوقاف طالبان در بادغیس روز گذشته تمام امامان و خطیبان را در این ریاست خواسته و این دستور را داده بود. منابع می افزایند که مولوی سردار احمد مبشر رئیس حج اوقاف طالبان در بادغیس به امامان مساجد همچنان گفته است که از 24 اسد روز سقوط حکومت پیشین و خروج نیروهای امریکایی به عنوان روز فتح یاد کنند. امامان مساجد مکلف شدند که ملا حبت الله خانزاده رهبر طالبان را معرفی و در مورد استقلال و آزادی مورد نظر این گروه به مردم تبلیغ کنند. این در حالی است که طالبان 3 سال پیش 24 اسد در پی توافقنامه دوحه بر افغانستان مسلط شدند. با تسلط طالبان بر کشور بیکاری افزایش یا فقر بگونی نگران کننده بر زندگی حاکم شد و بسیار از شهروندان کشور را از راه‌های غیرقانونی تن به مهاجرت دادند. شورای مقاومت سیاست ایران درباره اخراج مهاجران با ملاک‌های بین‌المللی برابر نیست. در ادامه واکنش‌ها به بدرفتاری و اخراج مهاجران افغانستان از ایران، شورای مقاومت ملی برای نجات افغانستان گفته است که سیاست مهاجرتی ایران با موازین بین‌المللی و کنوانسیون‌های حقوق بشری برابر نیست. این شورا روز جمعه 19 اسد به طرح اخراج اجباری مهاجران و بدرفتاری و خشونت به آنان واکنش نشان داده است. در متن بیانیه آمده است مفاد کنوانسیون 1951 جنو در مورد حقوق پناهندگان و مکلفیت کشورهای میزبان صراحت کامل دارد و کشورهای عضو سازمان ملل متحد مکلف به رعایت مفاد آن هستند. شورای مقاومت خاطر نشان کرده است که ایران با توجه به شرایط بحرانی موجود در افغانستان از اخراج اجباری و رفتار خشونتبار با مهاجران که جانشان بیشترشان با خطر امنیتی مواجه است خودداری کنند. با این حال این شورا بر مجازات مهاجران قانونشکن که در روابط دو کشور خلل وارد میکند نیز تاکید کرده است. این در حال است که طالبان نیز با نشر اعلامیه نسبت به رفتار خشونتبار در برابر مهاجران افغانستان در ایران ابراز نگرانی کردند. حبت الله خانزاده ترک کننده نماز جماعت مستوجب مجازات می شود. ملا حبت الله خانزاده رهبر طالبان میگوید که اقامه نماز با جماعت شرعاً واجب است و ترک کننده آن مستوجب تعزیر یعنی مجازات می شود. فرمان و توصیه های 14 مدعی حبت الله خانزاده در مورد اقامه نماز روز پنجشنبه 18 اسد از سوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان در برگه اکس نشر شده است. در ماده اول فرمان و توصیه های رهبر طالبان آمده است اقامه نماز با جماعت شرعاً واجب است و تارک تمام جماعت مستوجب تعزیر مجازات می شود. وی در ماده دوم فرمان خود گفته است که منصوبان و مسئولان وزارت ها و ادارات طالبان شرعاً مکلف هستند تا در نمازهای خود پابند باشند و نماز را در اوقات تعیین شده با جماعت ادا کنند. او دستور داده است که اگر منصوب یا مسئول در اداره های طالبان بدون عذر موجه نماز را در جماعت ادا نکند، مسئولان دعوت و ارشاد وزارت یا اداره مربوط در قدم نخست به برد توصیه و دستورات تکرار او را به مسئول وزارت یا اداره معرفی کنند. حبت الله خاطر نشان کرده که مسئول وزارت یا اداره موظف است که ترک کننده نماز جماعت را در مطابقت با فقه حنفی به شکل مناسب تعزیر کند. با این حال در ماده سوم فرمان رهبر طالبان آمده که وزارت ارشاد حج اوقاف مکلف تا توصیه های زمینی این فرمان را برای مردم به گونه تکرار بیان کند. رهبر طالبان ترک نماز جماعت را نشان منافقت خوانده است. رهبر طالبان در این فرمان و توصیه هایش از مشکلات اقتصادی و افزایش مهاجرت شهروندان کشور یادآور نشده است. پیش از این حبت الله خانزاده ذکر نامش را در خطبه های نماز جمعه و عید اجباری کرده بود. موسوی مقام های ایرانی مهاجرستیز نیستند، مهاجران قوانین را رعایت کنند. سید رسول موسوی دستیار وزیر امور خارجه ایران و مدیر کل آسیای جنوبی در این وزارت گفته است که هیچ مقام ایرانی مهاجرستیز نیست.
این مقام حکومت ایران روز جمعه با نشر پست در اکس مدعی شد که در ایران هیچ مقام و نهاد مواجه‌ستیزی را قبول ندارد و آن را مغایرت سنت برادری اسلامی و فرهنگ میهماندوستی میداند. در متن پست او آمده است: اما همان گونه که آحاد مردم ایران ملزم به رعایت قوانین کشور هستند، اتباع خارجی هم باید قوانین و مقررات ایران را رعایت کنند. موسوی همچنان از مهاجرستیزی به عنوان پروژه بیگانگان یاد کرده است. این در حالی است که در دو هفته اخیر موج گسترده ای از خشونت و بدرفتاری با مهاجران افغانستان در ایران به ثبت رسیده که واکنش های زیاد را به هم به همراه داشته است. استقرار نیروهای اوکراینی در منطقه کورسک روسیه. زلنسکی میگوید پوتین عواقب جنگ خود را احساس کند. پس از هجوم نیروهای اوکراینی بر مناطق جنوبی روسیه، ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین گفته که تهاجم کیف بر خاک روسیه وارد سیمین روز خود شده است. با گزارش گاردین انگلستان، زلنسکی روز پنجشنبه خاطرنشان کرده است که ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه باید عواقب جنگی که آغاز کرد را احساس کند. نیروهای اوکراینی روز سه‌شنبه بر مناطق جنوب غربی روسیه حمله و کنترل چندین منطقه را به دست گرفتند. ولادیمیر زلنسکی در سخنرانی روز گذشته خود گفته است که روسیه جنگ را به سرزمین ما آورد و باید احساس کند که چه کرده است. وزارت دفاع روسیه روز گذشته اعلام کرده است که نیروهای اوکراینی کنترل منطقه کورسک در جنوب غربی روسیه در دست گرفتند و هم‌اکنون نبرد در بزرگراه شرقی کرنو و سیزده مایلی مرز ادامه دارد. این وزارت خاطر نشان کرده است که نیروهای روسیه با از بین بردن مهاجمان اوکراینی در مناطق سودزا و کرینهو ادامه می‌دهد و متجاوزان را با نیروهای زمینی، توپخانه هوایی و حملات موشکی هدف قرار می‌دهند. به نظر می‌رسد این یکی از بزرگترین حملات اوکراین بر خاک روسیه است که طی آن حدود 1000 سرباز اوکراینی با 22 موتر زیری در منطقه کورسک جابجا شدند. این در حالی است که تلاش‌ها برای برقراری یا تشبه در اوکراین ادامه دارد و دومین نشست صلح به رهبری کیف در آینده نزدیک آغاز می‌شود و دفتر ولادیمیر زلنسکی می‌گوید که این به معنای شروع یا تشبه است با روسیه نیست. شیوع بیماری لستریا در آمریکا، 3 تن جان باختند. مقام‌های بهداشت ایالات متحده آمریکا از شیوع بیماری لستریا در این کشور و جان باختن 3 تن در اثر آن خبر می‌دهند. مرکز کنترل و پیشگیری امراض ایالات متحده اعلان کرده است که تعداد افراد مبتلا به این بیماری به 43 تن افزایش پیدا کرده و از جمله 3 تن جان باختند. این مرکز همچنان گفته که شیوع این بیماری در ماه می آغاز شده است. مرکز پیشگیری و وقایع امراض آمریکا افزوده که آخرین رویداد فوتی ناشی از این بیماری در ایالت ورجینیا رخ داده و 2 رویداد دیگر در ایالت‌های نیوجرسی و ایلینیو ثبت شده است. به گفته این مرکز، اکثر افراد در نتیجه مصرف گوشت که در شرکت بورز هد تولید شده به این مرض مبتلا شدند. لستریا نوع بیماری باکتریایی است که باعث مسمومیت می شود و برای زنان باردار، افراد دارای سیستم ایمنی ضعیف و افراد بالای 65 سال خطرناک پنداشته می شود. این باکتری می تواند در یخچال رشد کند و زنده بماند. تب، دردهای عضلاتی، دلبدی و خستگی مفرد از علائم این بیماری گفته می شود.